7 آسمان رفته، سدرة المنتهی رفته، مقام قلم رفته، به عرش خدا هم رسیده. یعنی بعد از اون دیگه خداست، عرش خداست. 10 تا معراج بدون نفس تنگی. ولی میدونه افراد اگر طبیعتاً برن بالا کم میارن. و واقعا تشبیه بلیغه. هر کسی که هدایت در دلش نیست همیشه آسم داره، همیشه کمبود نفس داره، همیشه مضطربه و به سکته کردن و ایست قلبی و مغزی نزدیک یا به خودکشی. در تاریخ صدر اسلام نه کسی سکته کرده نه کسی خودکشی کرده. خیلی نادر شاید حالا مورد، ولی امروز حتی پروفسورها هم چه روانشناسا و مشاورین که مراکز مشاوره هم زدن احیانا خودکشی میکنن، یا ایست قلبی دارن یا ایست مغزی دارن یا سکته پوستی دارن. الا و ذکر الله تطمئن القلوب. یه بار دیگه برمیگردم میخونم: فمن یرد الله ان یهدیه یجعل صدره یشرح صدره للاسلام و من یرد ان یضله یجعل صدره ضیقا حرجا کانما یصعد فی السماء کذلک یجعل الله الرجس علی الذین لا یؤمنون. کسانی که پاکی نمیپذیرن خداوند اینطوری توسط اراده خودشون آلودگی بر دلهای اونها مسلط می شود. رجس یعنی پلیدی و آلودگی، و مثل خوره بر جانشان می افتد و اونها را از پا در می آورد. و هذا صراط ربک مستقیما. این راه خدا مستقیمه. هر کسی منحرف شد دلش هم منحرف شده، دیگه استقامت نصیبش نمیشه. قد فصلنا الآیات لقوم یذکرون. ما آیات خودمون را مفصلا بیان کردیم. چه کسی هست که درس بگیره؟ چه کسی هست که اعتنایی بکنه؟ لهم دار السلام عند ربهم. نزد پروردگارشون دار السلام هست. دار السلام میدونید کجاست؟ بهشت خدا. یکی از نامهای بهشت دار السلامه، جایی که انسان احساس امنیت و سلامتی و از هیچ خطری نمی هراسد و هیچ خطری او را تهدید نمی کند. و هو ولیهم. بالاتر از دار السلام این که خدا باشونه، خدا دوستشونه، ولیشونه، خدا به اونها نزدیکه، با خدا یکی میشن اونجا. و هو ولیهم بما کانوا یعملون. به سبب اطاعت و فرمانبرداری که از خداوند دارن خداوند ولیشون هست.